آمد محمد به شاهنشهی، هزاران درود هزاران سلام ز ما بر محمد علیه السلام. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. هزارها شکر به سوی درگاه پروردگار که ما و شما را امت محمد صلی الله علیه و آله و سلم گردانید. شاعر میگوید انبیا در کنه او حیران شدند. این 124,000 پیغمبری که با بعض عقاید از نزد خداوند و پیغمبری مبعوث شدند، وقتی که محمد پیغمبر شد انبیا در کنه او حیران شدند. همه حیرت افتاد. این چگونه شخصیت است، این چگونه بنده است، این چگونه پیغمبر است که ای را خدای مهربان حبیبی خود خواند. انبیا در کنه او حیران شدند. سیرشناسان نیز سرگردان شدند. همه سرگردان شد. این چی سیر بود که خدای مهربان 1400 سال پیش در روی عالم فاشش گردانید؟ پیغمبر ما و شما میگوید مثلی و مثل الانبیاء کمثل رجل. مثالی من گفته از پیغمبر و مثال تمام پیغمبرهایی که پیش از من آمدن از حضرت آدم سر کرده به منزله یک مرد هست. بندر فاتمها و اکملها الا موضع لبینه. پیغمبر گفته است مثال من و مثال تمام پیغمبرها به منزله یک مرد هست که یک خانه را بنا میکند. فاتمها و اکملها، تمام میکند خانه را، بناش انجام مییابد، همه زیب و صورت و نقشه خانه پیدا میشود. الا موضع لبینه، مگر در همین قصر بنیاد کرده این مرد یک جای خالگی غیش باقی هست. فجعل الناس يدخلونها و يتعجبون منها. پیغمبر گفت وقتی این خانه را این مرد بنیاد کرد، دیگر مردها برای تماشای خانه این مرد رفتند، داخل او را تماشا کردند، ظاهر او را تماشا کردند، در تعجب افتادند. فیقولون لولا موضع لبینه، و همه گفتند چه خانه زیبایی هست، مگر همین یک جای خالگی غیشت. اگر غیشت گذاشته شود در این خانه دیگر هیچ گپی نیست، بهترین خانه هست. پیغمبر گفتند انا موضع لبینه جئت فختمت الانبیاء. انا همون جای خالگی غیشت گفت من هستم، آمدم تا که تمام پیغمبرها را مکمل بسازم. مکمل ساختن همه پیغمبرها گفت. پیغمبر ما و شما گفت این آمدن من شد. خوش به حال همه ما و شما، خوش به حال تمام پیروان محمد که در روی دنیا زندگی میکنند. خوش به حالشان. چنان پیغمبر ما و شما صاحب هستیم، چنان پیغمبری که دیلمی از ابن عباس روایت میکند که این حدیث در موضوعات علی قاری هست. اگرچه موضوعات علی قاری است لیکن حدیث موضوع نیست. دیلمی میگوید ابن عباس بر من خبر داد، یعنی روایت از ابن عباس است که پیغمبر خدا گفت اتانی جبرائیل فقال یا محمد لولاک ما خلقت الجنه لولاک ما خلقت النار. ابن عساکر باشد باز زیاد میکند لولاک ما خلقت الدنیا. ای محمد گفته از جبرائیل خدا پیغام داد که اگر تو در اراده من آفرینیش تو نمیشد، اگر در نقشه من پیدا کردن تو نمیشد ای محمد، ما جنت نمی آفریدیم. ای محمد اگر تو در اراده ما نمیشدی، ما دوزخ هم نمی آفریدیم، حتی دنیا را هم برپا نمی کردیم. همه اینها در طفیل نور تو به دنیا آمدن. الحمدلله که ما و شما روز یکشنبه جشن این پیغمبر خدا را در این مسجد جشن گرفتیم و انشاءالله چه ثوابهای زیاد را ما و شما نائل شدیم و روح پیغمبر خدا را از خودمان راضی گردانیدیم.
و مقصد ما در باب حق زنها بالای شوهرها بود که زن در اسلام چه حق دارد. تا وقتی که پیغمبر خدا آمد حقهای زنها چگونه بود، یعنی دوره جاهلیت زنها چه قدر داشتند، چه قیمت داشتند. خواستم در این موضوع با شما صحبت انجام دهم، زیرا که بی‌نهایت سوالهای زیاد شکایت از زنها هست و از من طلب کردند که در این بابی حقهای زنها بالای شوهرها و حقهای شوهرها بالای زنها به ما صحبت کن. لیکن از بس که یک چند برادر ما از ما طلب کردند که در باب فضیلت امر معروف و نهی از منکر چی ثواب دارد و بسیار هم ضرور برای آنها بردن این کسیت بوده است، من خواستم که این صحبت امروزه را در این باب امر معروف و نهی از منکر آغاز کنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و اولئک هم المفلحون. صدق الله العظیم. این آیت های مبارکه که خواندم از سوره مبارکه آل عمران است، آیت 104. این خداوند می فرماید ای بندگانی که من شما را خلق کردم، ای بندگانی که در روی دنیا زندگی دارید، خدا میگوید باید که در بین شما یک گروه شخصانی باشند که مردم را به سوی کار خیر دعوت کنند. در روی دنیا برادرای عزیز هم کار خیر است هم کار بد است. با کار خیرش شما بی نهایت مکافات عالی از نزد خدا میگیرید، لکن به سبب کردن کار بد شما در عذاب خدا گرفتار میشوید. خدا میگوید مردم را باید شخصانی در بین شما وجود داشته باشند که مردم را به سوی کار خیر دعوت کنند. و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. در بین شما مردمانی باشند که دیگر مردم را امر معروف و نهی از منکر کنند. پیش از آنی که من دوام آیت به شما تحلیل کنم، ناگفته نماند که امر معروف و نهی از منکر چی معنا دارد، زیرا که برای بعض اشخاص مردم وقتی میشنوند که در فلان معرکه امر معروف شده است، برای آنها چی گران است، چی یک واقعه هست، چی یک حادثه ناخوشی هست که فلان معرکه با امر معروف انجام یافت، حالان که امر معروف در خاندان تمام مسلمان از زبان تمام مسلمان صادر شده ایستاده است. امر معروف، امر با خیر، دعوتی به خیر، این امر معروف میگویند. برادر نماز بخوان، امر معروف. برادر به آزار مردم کوشش نکن، امر معروف. برادر عزیز پدر و مادرت احترام کن، امر معروف. برادر عزیز زبانت از غیبت نگه بدار، امر معروف. از قد راه یک سنگ را بیرا کن، امر معروف. این است امر معروف. نهی منکر از آن چیزی که خدای تو برای تو حرام گردانیده است، برادر عزیز باز ایست. این نهی منکر هیچی وایمه ندارد، یگان دهشت نیست. برای جامعه آباد شدن امر معروف و نهی از منکر حتمی و ضروری است. این مردمی که امروز چقدر ملایم هستند، چقدر حلیم هستند،
چقدر احترام یکدیگر میکنن، همه این با شرافت امر معروف و نهی منکر است. و الا اگر امر معروف و نهی از منکر در بین ما و شما نباشد، خدا داناست، باور کنین سیرت ما و سیرت حیوان برابر است. خدا در دوام آیت چی میگه؟ اولئک هم المفلحون، آن کسانی که دست با امر معروف میزنند، دست با نهی منکر میزنند، آگاه باشین ای مردم که اینها در نزد من نجات یافتگی هستند، اینها نجات یافته هستند، با اینها عذاب دوزخ حرام گردانیده شده است. آن کسانی که زبان امر معروف دارند و نهی از منکر دارند. پیغمبر خدا که راوی این حدیث حضرت حذیفه است میگوید والذی نفس محمد بیدی، قسم به خدا میگوید پیغمبر، لتأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنکر او لیوشکن الله ان یبعث علیکم عقابا منه ثم تدعونه فلا یستجاب لكم، رواه مسلم. پیغمبر خدا گفتند، قسم به خدا گفتند ای امتی مسلمان، شما امر معروف و نهی از منکر را در بینتان زنده نگه بدارید. اگر در بین شما امر معروف و نهی از منکر نباشد، قسم به عظمتی خدا کی گفت بالای شما عذاب خدا میریزد. بعد از آن شما دست میبردارین، خدایا این عذاب از این دیار ما، از کوچه ما، از خانه ما بردار، فلا یستجاب لکم. پیغمبر گفت دیگر خدا دعای شما را قبول نمیکنه. از این خاطر گفتم پیغمبر دائم پیوسته با امر معروف و نهی از منکر باشید. حدیث ابو هریره هست، میگوید پیغمبر خدا گفتند اذا عظمت امتی دنیا نزعت منها حیبت الاسلام. اگر امتی من، ما و شما را در نظر دارد پیغمبر، اگر امتی من دوست دارنده دنیا شوند، اگر امتی من در محبت دنیا غرق شوند، اگر امتی من همین دنیایی که همگی برای اینها 50 سال یا 60 سال مهلت دادگی است، در همین دنیا اگر عاشق شوند، نزعت منها حیبت الاسلام، از دل این امت حیبت اسلام دور می شود. در دوام چی گفتم پیغمبر؟ و اذا تصابت امتی سقطت من عین الله. اگر امتی من زبانش آلوده دشنام شود، وای به حال دشنام کننده، تو بدبخت هستی ای کسی که زبان تو به دشنام آموخته است، آشنا هست. پیغمبر گفتند کسی اگر از امتی من زبانش دشنام دارد، سقطت من عین الله، وای از رحمت خدا افتیدگی است، وای از رحمت خدا ناامید باشد. در آخر گفتند و اذا تراکت الامر بالمعروف و نهی عن المنکر حرمت برکت الوحی. اگر در جامعه که، در شهری که، در جمهوری که امر معروف نباشد، پیغمبر گفتند شما دیگر فهم قرآن ده نمی روید، شما فهم حدیث ندارید، از سرزمین شما برکت قرآن خدا می بردارد. اگر در جامعه که امر معروف و نهی از منکر وجود نداشته باشد، همه این برکات، همه این پیشرفت جمهوری ما و شما، همه این کامیابی هایی که در جمهوری ما و شما می شود، همه این خاطر امر معروف و نهی از منکر است. این صدای علماست که مردم را با امر خیر دعوت میکنن، این برکات او هست. برای امر معروف و نهی از منکر کردن، پیش از آنی که باز دیگر فضیلت های این امر معروف را برای شما آگاه کنم، میخواهم سخنهای ابولیث را برای شما تحلیل کنم. حضرت ابولیث سمرقندی که حضرت هم مفسرند هم محدثند، میگوید کیها میتوانند که امر معروف کنند؟ کیها ارزنده قپیدن این میکروفون دارند؟ کیها؟ حضرت گفتند برای امر معروف و نهی از منکر انجام دادن 5 وظیفه مهم است و ضرور است. اول، علم.
لأن الجاهل لا يحسن الامر بالمعروف. حضرت گفتن یکم عالم باشد، علم داشته باشد، زیرا این که آدمی جاهل، آدمی بی علم، آدمی نادان امر معروفش نیک نمی شود. برای مردم در اطراف خود جمع کردن، برای یک برادر هدایتی در راه راست کردن، علم در کار، علم باشد. به علم وقتی امر معروف میکند نهی از منکر میکند، وای برادرهای در اطرافش جمع شده را قانع کردن نمیتواند و صحبت او شیرین هم نمیبراید، برای وای علم ندارد. پیغمبر ما و شما میگوید فوالله، قسم خوردن باز. پیغمبر چقدر مجبور میشدن، قسمی به خدا میخوردن، حالان که پیغمبر سخن عادی گوید قسم به خدا ما قبول داریم، لیکن فوالله میگوید قسم به خدا. ای علی که بسیار عالم بودند، لأن یهدی الله بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم. ای علی گفتند، قسم به خدا گفتند، اگر از دست تو، از علم تو یک آدم اگر رهنما شود، رهنمایی بیابد، هدایت بیابد، اگر از دست تو یک آدم نمازخوان شود، اگر از دست تو یک زن با ستر شود، اگر از دست تو یک آدم روزدار شود، اگر از علم تو یک آدم مسجد آمدن پیشه خود کند، قسم به خدا گفتن از یک اشتر سرخی که تو در راه خدا قربانی میکنی، این برای تو بهتر است. اشتر سرخ گفتن پیغمبر، اون زمان از اشتر سرخ دیده دیگر حیوان و اشیاء قیمت نبود. از این دیده گفت برای تو یک آدم هدایت کن، گفت با علم داشتگی خود این برای تو بهتر است. رسول اکرم در دیگر حدیث ها میگوید اذا مات ابن آدم انقطع عمله. وقتی فرزند آدم که از دنیا گذشت، عملهاش منقطع میشوند، یعنی دری عملهای او بسته میشوند، دیگر عملی نیک و عملی بد را انجام دادن نمیتواند، زیرا روح در بدن او نیست. الا من ثلاث. پیغمبر در دوام گفتن لکن سه طایفه، سه طریقه شخصان نامه اعمالشان گشاده هست، اگرچه در قبر خوابیدن. اینا کیا باشند؟ صدقه جاریه. پیغمبر گفت کسانی که در دنیا صدقه جاریه کرده باشند، مسجد بنا کردند یا برای بنای مسجد مبلغ گذرانیدند، کوپرک ها بنا کردند، راه ها ساختند، برای یک دهه‌ای که آب نداشت آب آوردند، برای یک دهه‌ای که گاز نداشت گاز آوردند، و دیگر کردارهایی که صدقه جاریه‌ای که ابدی در حق جان او میرسد. اگر این عملها را انجام داده باشند، گفت پیغمبر چه هست؟ عملهای او منقطع نیست، گفت نامه اعمال او پوشیده نیست، بلکه در قبر هم این کرداری در دنیا کردگیش به فایده او هست. دویم رسول اکرم گفتند اولد صالح یدعو له. دویم فرزند در دنیا گذاشته باشد، فرزند عرقنوش نه، فرزند پولداری از خدا مغرور از خدا برگشتگی نه، فرزند نمازخوان، فرزند خدا ترس، دختری با حیا اگر در دنیا ترک کرده و رفته باشد، تا قیامت عملهای نیک این فرزندها در نامه اعمال پدر نویسانده می شده است. رسول اکرم سوم گفتند او علم ینتفع به. عالمی که در دنیا علم داشته باشد، از علم او مردم بهره برداشته باشد. کسانی که اگر از یک موعظه عالم یا از یک تعلیم عالم اگر هدایت یافته باشد، اگرچه عالم از دنیا هم که گذرد، عملهای نیکی او هم در نامه اعمال عمل کننده و هم در آن عالم نویسانده می شده است. یکم علم. لیکن عالم هایی که اگر سکوت داشته باشند، عالم هایی که برای که مردم را احترام کنند خاموشی را پیشه خود کرده باشند، چی؟ در سنن ابو داود و ترمذی پیغمبر خدا حدیثی گفتند
من سئل عن علم فکتمه الجم یوم القیامت بلجام من نار. پیغمبر گفت کدام عالمی که علم داشت لیکن در دنیا نه تعلیم داد، نه موعظه کرد، نه یک کس راهنمایی کرد، روز قیامت لجام زده می شود از لجام های آتش دوزخ. با سکوت کار پیش نمی رود، با خاموشی کار پیش نمی رود. دوم، ابولیس یکم شرط امر معروف را گفتند که عالم باشد، علم داشته باشد. دوم گفتن حضرت که کردارش، گفتارش از برای خدا باشد، امر معروفش خاص برای خدا باشد و برای عزت یافتن دین اسلام باشد، برای نصرت یافتن دین اسلام در روی دنیا باشد. فقط گفته است حضرت دویم وظیفه واعظ، دویم وظیفه امر معروف میکرده که این باشد که خاص برای خدا باشد، برای ریا نباشد، برای به دست آوردن دنیا نباشد، برای مشهور شدن در بین مردم نباشد. فقط نیتش برای آبادی اسلام باشد، برای رازگی خدا باشد. این حالت امر معروف او تأثیر بخش می شود. من در این باب یک قصه را که در همین کتاب ابولیس سمرقندی از اکرمه روایت می شود می آورد که روز یک مرد از پیش یک دیهه گذر کرد. کاری از برای خدا را بینید و کاری که از برای خدا نباشد نتیجهش نگاه کنید. یک مرد از پیش یک خانه گذر کردند، از پیش یک محله گذر کردند. نگاه کردند که در بیخ یک درخت، در نزد یک درخت مردم زیاد نشستگی هستند، لطه ها در همون درخت بستگی و از همان درخت شفاعت طلب دارند، از همان درخت مدد طلب دارند. متاسفانه امروز در بین مردم مسلمان ما و شما هم این گونه مزارهای لطبن میگوییم که بجز گناهگار شدن شما هیچ فایده ندارد. اینها عمل دارند، اینها عمل دارند. به خدا قسم اگر یک ذره که شما محبتی بر همون مزارهای لطبن دارید یا به این مزارهایی که خدا رحمتشون کند در اطراف ما و شما خوابیدن، اگر نیمی هموره به خدای خود ببندین انشاءالله شما کامیاب میشوید. اونا بنده خدا هستند، از اونا شفاعت طلب کردن این شرکی به خداست. شما همه گناهگار میشوید. خداوند همه گناه را میبخشد مگر شرک نمیبخشد. این مرد دلیر نگاه کرد که مردم در نوده های این درخت لطه میبندند و شفاعت طلب میکنند. مرد خدا پرست بود، مرد خدا ترسکی بود. در حال در دل خود قصد کرد که الحال خانه می روم، تبر را می بردارم، آمده این درخت را ریشه‌کن میکنم، زیرا که مردم را این درخت گمراه کرد. به خانه آمد، تبر را گرفت، برگشت به سوی همین درخت. در راه شیطان که گمراه کننده تمام مردم است و از آن جمله آن مردمی که در نزد این درخت نشسته بودند که به وسواس شیطان این درخت را عبادت میکردند، شیطان پیش راه این مرد را گرفت و گفت کجا می روی؟ گفت در اون موضع، گفت درختی هست که مردم وی را عبادت میکنند و مردم از خدا دور شدند، میخواهم که این درخت را ریزه ریزه کنم. شیطان چی گفت؟ و تو چی حاصل است؟ گفت چی لازم؟ از میده کردن او چی فایده دارد؟ دید که مرد به نهایت یک غیرت اسلامی دارد، تمام عملش فقط از برای خداست. دید که مرد قبول ندارد، گفت با یک شرط، گفت از پیش من دور میشوی، من تو را اولا نمیگذارم و اگر بخواهی که از من گذری با من گشتین میگیری. اگر مرا در همین گشتین اگر مغلوب کنی، مرحمت را درخت را پاره پاره کن. میگد این مرد که از برای خدا بود، چنان قوت خدا بر این بخشیدگی بود که این شیطان را میگد 3 باره که گشتین گرفتن در زمین زد. شیطان دید که این غیرت ایمانی و اسلامیش اینه
در حال حیله یهودی را استفاده کرد. مردم یهود گفت، ای مرد گفت الحال رفته و یا پاره پاره میکنی، بعد چی؟ هیچی فایده به تو نمیرسه. من به تو یک پیشنهاد دارم، هر روز 3 تنگه در دستی تو میدهم. از همین نیتت پس بگرد. سحر بالیش در بیرا کن، در زیر بالیش تو من 3 تنگه باقی میمانم. امروز دنیای اسلام هم اختلاف ها هم همه به پول شده است. این اختلاف ها و این نافهمی ها و این جنجال ها همش سببش همین دنیا هست. این مرد در حال قبول کرد، گفت گپی راست، گپی معقول. پس گشت آمد سحر خیز نگاه کرد، 3 تنگه در زیر بالشتش است. گرفت استفاده کرد. روز دیگر از بین میگه 4-5 روز گذشت. 5م روز میبردارد بالش تا که هیچ تنگه در زیر بالش نیست. در حال میگوید باز همون کار من انجام میتونم. تبر را میگیرد، باز در راه حرکت میکند. به ناگاه شیطان از پیشش بیرون میشود. میگوید کجا؟ میگوید درخت را پاره میکنم. میگوید دیگر تو درخت را پاره کردن میتوانی. اول با همراهی من گوشتین گیر، بعد مرحمت رفته درخت را پاره کن. وقتی شیطان با همراهی این مرد مسلمان گوشتین میگیرد، هر باره که گوشتین میگیرد شیطان ویا مغلوب میکند، غالب بالا این میآید. این مرد حیرت نمیماند. میگوید حیرت نمان، اون بار اول تو از برای خدا آمده بودی، امروز برای پول آمدی. تو وقتی که بالیش دبر داشتی پول نبود، تو برای خاطری که باز پول دوام دادن گیرد برای او آمدی، تو برای خدا نآمدی. از این خاطر دیگر پس گرد که تو مغلوب من بشوی. کاری که از برای خدا نباشد حاصل شو ببینید. و کسانی که برای عزت خودشان، برای به دست آوردن دنیا اگر موعظه میکنن، امر معروف میکنن، اینم پاینده نیست، اینم عاقبت آشکار میشه. دوم چیزی که حضرت ابوالعلی ذکر کردن ان همین است. سوم چی گفتن؟ سوم گفتن وقتی که شما امر معروف میکنین، وظیفه سیوم شما این است که باید که با سخن نرم، با سخن پست مردم را امر معروف و نهی منکر کنید. و کیسه میارد از آیت کریمه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اذهبا الى فرعون انه طغى فقول له قولا لینا لعله یتذکر او یخشی. صدق الله العظیم. خداوند با موسی و برادر او هارون فرمایش داد ای موسی ای هارون نزد فرعون روید، زیرا که فرعون سرکشیش از حد گذشت و گفت انا ربکم الاعلی، من خدا هستم. وقتی وی دعوای خدایی کرد، خداوند موسی و هارون سفارش داد که نزد فرعون روید، با این مردی که دعوای خدایی دارد چگونه صحبت کنید؟ فقولا له قولا لینا، با او صحبت ملایم کنید، با سخنهای نرم دعوت کنید، با سخنهای درشت، با دشنام وی را دعوت نکنید. شاید که این سخن نرم شما در وجود او تأثیر کند، شاید که وی با یک اندیشه بیاید و یاد خدا کند. سیوم انا همین است. من مختصرا در این بابا با شما صحبت میکنم. چهارم صبر. در امر معروف حضرت ابوالعز گفتن که صبر را برای خود انتخاب کنید. صبر، زیرا باز آیت قرآن دلیل میارد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، سوره لقمان. یا بنی اقیم الصلاة وامر بالمعروف وانه عن المنکر واصبر على ما اصابك ان ذلك من عزم الامور. ای فرزند من، امر معروف کن و نهی از منکر کن، لکن در امر معروف و نهی از منکر صابر باش، با صبر باش. و بعد امر معروف و نهی از منکر شاید که بالای تو چی واقعه های رخ دهد، چه عذاب ها و چه مشکلات بالای تو بیاید، لیکن اجرش هم گفتن حضرت لقمان خیلی زائد است، خیلی کلان است. پنجم چیزی که ابوالعلی ذکر کردن این است که آن کسی که امر معروف میکند و نهی از منکر میکند خود عمل کننده باشد.
در سخن میگفتگی خودش عمل کننده باشد. اگر عمل کننده نباشد در زیر این آیت داخل می شود اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. سوره صف. خدا میگوید ای کسانی که دعوای ایمانداری میکنید چرا میگویید خود نمیکنید؟ چرا مردم به امر خیر دعوت میکنید؟ چرا مردم عن نهی منکر میکنید لیکن خودتان اصلاح نشدید؟ کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. خدا میگوید چی ناپسند است، چی ناخوب است، چه عذاب دهشتناک است برای آن کسانی که در دنیا امر معروف میکنند لیکن خود عمل کننده نیستند. چه عذابی هست، چه دهشتی هست، چه شرمندگی هست. رسول اکرم میگوید مثل العالم الذي يعلم الناس خيرا ولم يعمل به كمثل السراج يضيء للناس ويحرق نفسه. متفق علیه. مثل عالمی که این میکروفون در دستش است، مردم با تمام عملهای خیر دعوت میکند لیکن خودش عمل نمیکند. رسول اکرم گفتند مثل علمین چراغی که میسوزد روشنیش مردم استفاده میکنند لیکن خودش درون سوز میشود، مثل همین است. یؤتی بالرجل یوم القیامة فتلقى بالنار. پیغمبر خدا گفت روز قیامت چندین میلیارد آدمی که جمع میشوند در محشر قیامت یک مرد را میارند و عالم است، یک عالم میارند فتلقى بالنار، در آتش دوزخ میپرتایندش. فتندلق اقطاب بطنه. پیغمبر گفتند و چگونه در دوزخ میپرتایند؟ در حالتی که روده های او بیرون از شکم او هست، روده ها در بیرون است. فیدور بها کما یدور الحمار فی الرحا. از روده هاش میکشند، مالکان دوزخ از روده های این عالم میکشند و دور میگردانند. چگونه دور؟ یدور الحمار فی الرحا. چگونه که خری که پیغمبر گفت در اطراف آسیاب دور میگردد، این عالم دور میگرداند. فیجتمع الیه اهل النار. تمام دوزخی ها از عذاب خود فراموش میکنند، در اطراف این عالم جمع میشوند. فیقول یا فلان ما لک. ای فلانی، ای عالم، ای داملا، ای خطیب، تو همان کسی نبودی اتأمر بالمعروف و تنهی عن المنکر؟ مردم امر معروف میکردی، مردم نهی منکر میکردی، آیا تو همون نیستی؟ فیقولو در اطراف این عالم جمع میشوند و میگویند ای ملا، ای داملا، ای شخصی که تو در دنیا امر معروف و نهی از منکر میکردی، آیا تو همان نیستی؟ میگوید بله من همان هستم، لکن آمر بالمعروف ولا آتیه و انها عن المنکر و آتیه. لیکن من امر معروف میکردم، نهی منکر میکردم، امر معروف را میکردم لیکن خودم به گفته خودم عمل نمیکردم. مردم را از حرام ها و از پلیدی ها من میکردم لیکن خودم حرام خور بودم، خودم پلیدکار بودم. امروز جزای همون عالمی که امر معروف میکند، نهی منکر میکند لیکن خودش عمل نمیکند، در روز قیامت چی شرمنده ملا هست، چی شرمنده داملا هست، چی شرمنده خطیب است. این 5 وظیفه ای که ابو لیث سمرقندی گفتند برای آن کسانی که در دنیا امر معروف و نهی منکر میکنند باید از این 5 وظیفه مکمل باشند، پره باشند. حضرت عایشه چی میگوید؟ میگوید بار پیغمبری خدا گفتند انه خلق کل انسان بنی آدم. تمام فرزند آدم آفریده شده است ستین و 300 مفصل.
از 360 رگ و پیوند بدن انسان عبارت است. چگونه که حضرت سعدی میگوید رگت بر تنت ای پسندیده خوی، زمین درو 360 جوی. آدم به منزله زمینی هست که 360 جویبار در داخلش دارد. جویبار زرداب، جویبار آب، جویبار خون و جویبار دیگر رگهایی که پر از آب هستند. رسول اکرم گفته بود است آدم ها از 360 رگ و پیوند عبارت است. این از فضیلت امر معروف گپ میزند. در دوام گفتند فمن کبر الله و حمد الله و هلل الله و استغفر الله و عزل حجرا عن طریق الناس او شوکتا او عزما عن طریق الناس او امر بالمعروف و نهى عن المنکر عدد 60 و 300 فقط یمسی یومئذ فقط زحزح نفسه عن النار. پیغمبر گفته بود است کسی که اگر از آدمیزاد یک بار بگد الله اکبر، یک بار الله اکبر خدا بزرگ است گوید، یا بگوید الحمدلله، یا بگوید لا اله الا الله، یا چی بگوید استغفر الله در دوامش، یا اینکه از راه چیزی که وی آزاردهنده برادر مؤمن است میگیرد، چه از بعض بد اخلاق ها و بدتمیزی که در راه آب بینی را میپرتایند یا آب بلغم دهانشان میپرتایند که سبب دیدن چندین مسلمان ها می شود و در این آب بینی وی گناهگار می شود به سبب آزار برادر مؤمنش. وقتی این را بنده مسلمان که دید یک مشت خاک میارد بالای او میپرتاید یا با پای خود باید دور میکند، او شوکتن یا خار را گفت پیغمبر خدا از سر راه مسلمان بیره کرد، او عزما یا اینکه یک استخوان را از قد راه بیره کرد یا سنگ را بیره کرد. در یک حدیث 3 کلمه او، یک جمله مکملش فقط برای تازه کردن راه پیغمبر خدا خبر داده ایستاده است. زیرا که پیغمبر خدا از این راه تازه کردن برای ما و شما چنان حدیث بیان کرده است که اگر این حدیث برای ما و شما تأثیر کننده باشد تا آخر عمر در راه هر چیزی که آزار دهنده باشد ما تازه میکنیم. پیغمبر خدا چی گفتند؟ عرضت علی اعمال امتی حسنها و سیئها. من شب معراج وقتی که در نزد من کتاب گناه ها گذاشته شد و کتاب ثواب ها گذاشته شد، من خواستم که گناه کلانترین را بیابم و ثواب کلانترین را بیابم. فوجدت فی مساوی اعمالها النخاعة تکون فی المسجد لا تدفن. رواه مسلم. گناه کلانترین پیغمبر خدا گفتند این است که کسی در مسجد می درآید و آب دهانش را، آب بینیش را یا توف میگوی ما و شما در مسجد توف میکند. این یکی از گناه کلانترین است که پیغمبر خدا. کسی که اگر آب بینیش داشته نمیتواند، کسی که آب دهانش قپیده نمیتواند، برای او باید که روی مالچه باشد. میتواند انسان در داخل مسجد با روی مالچه چی بینی خدا چی دهانی خدا پاکیزه کند و گناهکار نمیشود. لیکن جورته اگر قصدن در مسجد اگر توف می اندازد یا آب بینی می پرتاید، پیغمبر خدا گفت این گناه کلانترین است. لیکن در دوام گفتند و وجدت فی محاسن اعمالها العزا یمات عن طریق الناس. ثواب کلانترین گفتم پیغمبر خدا در کتاب ثواب در شب معراج در این یافتم که در قد راه چیزی که آزار دهنده باشد، چی خار باشد، چی سنگ باشد، چی آب دهان باشد، وی را بنده مسلمان برای آنی که برادرش آزار نیابد به راه کند به نهایت ثواب کلانه نائل می شود. قصه منصور یادم آمد، خدا رحمت کند منصوره. وقتی میگد از دنیا میگذشت، از دنیا میگذشت فرزندش خیرات کرد. فرزند عزیز گفت تکفین و تجهیز مرا تو به عهده میگیری، کفن من به ذمه تو، غسل من به ذمه تو، جنازه من به ذمه تو، در لحد گذاشتن من به ذمه تو. فرزندش هم عالم بودن. این وظیفه ها را فرزند بعد وفات پدر قصه را کوتاه میکنیم انجام دادند. با دست خود برده در لحد پدر را گذاشتند شیخ منصور را. شب در خواب دیدنش. بینن موضوع خاص با همین چیزهایی که در راه آزار دهنده هستند. حضرت مولوی جنونی در نظم می درآورد
پدر را یک شب او دید در خواب، فرزندش پدر را یک شب او دید در خواب، پریشان حال بین جمع احباب. بگفتش ای پدر حالت، بگفتش ای پدر چون است حالت، چرا زرد است گلگونی جمالت. فرزند نگه در شب پدر شدید که بی نهایت بین دوستهای خدا بود و گویا که چیزی را گم کرده باشد، پریشان بود. و پدر عزیز تو زاهد هستی، تو شیخ هستی، تو مریدهای زیاد داری، تو خدمت زیاد در اسلام کردی، چرا چهره تو زرد است؟ چرا چهره تو مثل این دوستان خدا سرخ نیست؟ بگفتش صعب شد کار ای جگربند، بگفتش صعب شد کار ای جگربند، همان دم کی جدا شد بند از بند. وقتی ای بند من، ای جگربند من، وقتی مرا در لحد گذاشتی به نهایت کار من مشکل شد. پدر گفت چگونه مشکل شد؟ ندای شد چه آوردی به درگاه؟ وقتی شما مرا پسی سر کردین، مرا تنها که در اون خانه قبر گذاشتین، از جانب خدا ندای شد، ندای شد چی آوردی به درگاه؟ چی داری از عبادت توشه ای را؟ از من پرسان کردن ای شیخ توشت پیشنهاد کن، عملهات نزد ما اظهار کن، چی داری از توشه ای را؟ بگفتم 60 حج کردم خدایا، بگفتم 60 حج کردم خدایا، نماز و صوم و طاعت، زهد و تقوا. پروردگارا تو دانا هستی، من در عمر خودم 60 بار حج کردگی هستم. تمام شب با نماز بودم، روزها با روزه بودم، تقوا داشتم، حلال رفتار بودم، حلال گفتار بودم، تمام وظیفه های اسلامی من انجام دادم. جواب آمد، وقت شیخین پیشنهاد کرد جواب از خدا چی آمد؟ جواب آمد نشد این جمله مقبول. شیخ گفت این 60 حج تو، این مهنت و زحمتی تو در نزد خدا قبول نشده. جواب آمد نشد این جمله مقبول، بیار لایق ترین شایسته محصول، لایق ترین شبیار، شایسته ترین شبیار، این 60 حج تو به درگاه من قبول نشده است. بلرزیدم به خود زان وهم چندان، و فرزندش حکایت دارد، بلرزیدم ز وهم با خود چندان، شکست از زلزله سرهای دندان. چنان فرزندم، چنان یک هیبت، چنان یک دهشت مرا در داخل قبر فرا گرفت که این دندانهای شکسته پدرت از لرزه همون است. ندا آمد، بعد این چی ندا آمد؟ ندا آمد که روز یاد داری ای شیخ، یک روز را یاد داری؟ ندا آمد که روز یاد داری، گرفتی خارک از راه گذاره، گرفتی خارک از راه گذاره، پذیرفته شدی زان نیک نیت، بکردم جای تو در قصر جنت. اگر یاد داشته باشی ای شیخ، یک روز تو از راه می گذشتی، یک خار را در راه دیدی و اون خار را برداشتی از زمین با امیدی چی؟ با امیدی که پای برادر مؤمن من خون آلود نشود، تا که برادر مؤمن من از این خار آزار نیابد. با این خاطر وقتی که تو این خار را برداشتی، پذیرفته شدی زان نیک نیت، از این نیتی نیک تو در نزد ما پذیرفته شدی، بکردم جای تو در قصر جنت و جای تو را جنت گردانیدم. در اون را بینگریم و نیتی تو نمی بینیم به سوی صورتی تو. ما درون در کار داریم، خداوند میگوید ما نیتی تو در کار داریم، ما با وظیفه تو کار نداریم، ما با پول تو کار نداریم، ما با سر و منگل تو کار نداریم، ما با اعمال تو کار داریم. تو کی هستی؟ رسول اکرم میگوید لقد رأيت رجلا في الجنه يتقلب في الجنه. شب معراج یک مرد را دیدم که در جنت سیر میکرد، تمام باغهای جنت برای او گشاده بود. فی شجر قطعها عن ظهر طریق كانت تؤذي المسلمین. وقتی پرسان کردیم این مرد کی هست،
از چی خاطر وی واردی جنت شد؟ صدا آمد که این در روز به یک راه میگذشت، یک نوده درخت کشال بود که مردم از او آزار میافت، همان نوده را شکست تا که آزاری برادر مسلمان نشود. این نیت اینه که این در نزد ما پسند آمد و این مرد را ما واردی جنت گردانیدیم. خوش به حال تمام آن مسلمان هایی که غمخوار مسلمان هستند. خوش به حال آن مسلمان هایی که غم مسلمان غم او هست، شادی مسلمان شادی او هست. خوش به حالشان. در دوام این حدیث کمتر طولانی هست، میخوام در همینجا صحبت خود انجام دهم و دوام این موضوع را که خیلی موضوع جالب است تا حال ما شروع هم نکردیم و جمعه دیگر وا بگذاریم، زیرا که در این راه دعوت یعنی راه تبلیغ، راه امر معروف، پیغمبر چه عذابها کشیدگی هستند، صحابه های او چه رنجها دیدگی هستند. انشاءالله جمعه آینده در این باب صحبت باز مکملتر میکنیم و امروز که باشد بر وقتتر نماز جمعه را خوانیم تا که باز مانع مهمان ها نشود و مانع جنازه نشود. خدای مهربان عاقبت همه ما و شما را به خیر بگرداند، مراد و مطلوب های ما و شما را خدای مهربان حاصل بگرداند و شما را خدای مهربان تا جمعه دیگر در حفظ و امان خودش نگه بدارد، مرادهای نیکتان خدای مهربان حاصل بگرداند و این پروردگار تاجیکستان ما را با یکی از دولت‌های پیشرفته و ترقی کرده خدای مبدل بگردان و تمام رهبریتی که بالای سر ما هست و عملهای نیکی که در پیش دارند خدایا عملهاشون نقشه هاشون خدای عملی بگردانی و عمرشون دراز و تنشون خدایا صحت نگه بداری. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین.